مشتبه صبوری شیروان محمد قدرتی بجنون حسن جعفری برای مرتبه دوم ها جعفری بیا اینجا بینم ها جعفری اینجایی آیدی کار کنید مبلغ 200 میلیون تومان از طرف شرکت محترم آرد مطهر جناب آقای حیدری برای آزادسازی زندانیان جرایم غیرعمد اهدا شد. اولین چراغش روشن کردن با 200 میلیون تومان. برای سلامتیش یک صلوات عنایت کنید. میدان شماره 1 مشتبه صبوری شیروان محمد قدرتی بجنون. میدان شماره 2 حسن جعفری مشهد رضا قدرتی بجنون. آقای گلی داغرتون بزنید. آقای گلی آقای قهرمان داور آقای رضا قهرمان آقای زعفری برنده رضا قدرتی بجنون. بفرمایید. علی بطوری نیشابور رشید صحرایی آشخانه. بفرمایید. رشید علی بطوری نیشابور رشید صحرایی آشخانه. بفرمایید. آقای بطوری صحرایی بفرمایید. بندقم جناب سرهنگ براتی جانشین محترم سپاه اسلام را به جمع پهلوانان گرامی می‌داریم. جناب سرهنگ براتی خیلی خوش آمدید. رشید صحرایی علی بطوری خالی کشتی امید صاحب پرواز فروین بهروز اکبری گرمه امید تیستک سبک سازان امیر تاجی مشهد آماده باشد. مبارزه 96 کیلو دشمن 3 جایی که رشید صحرایی از آشخانه در مقابل علی بطوری از نیشابور مبارزه میکنه. بطوری از نیشابور شالش آبی هست و صحرایی از آشخانه را شال قرمز مبارزه میکنه. آیا رمضان مهدوی پور داور اهل شیروان این مبارزه رو قضاوت میکنه.
بطویی شهر نیشابور افیار یعقوب علی شوربرزی مردی که در سال 1340 موفق به کسب بازوبند پهلوانی کشورمون شد. 40 سال بعد سال 80 هم نوه او دکتر امین رشید لمیر موفق شد بازوبند پهلوانی بگیره. برنده مجتبی صبوری شیروان. مرد کهنه‌کار کشتی باچوخه رشید صحرایی درآوری شهر آشخانه ابیار یونس کریمان مردی که در رشته جودو و کوراژ هم قهرمان آسیا بوده. همه مردان بزرگ کشتی باچوخه امروز در آوردگاه گود افسانه چشمه زینب خان حضور پیدا کردند. یک رویداد و یک نمایش مهم ورزشی یادآوری که از همه تماشاچیان، همه اسقراینی‌ها، کارگر و کارمند و صنعتگر و کشاورز همه و همه امروز حضور پیدا کردند. زن و مرد و کودک در گرما و سرما و در باد و گرد و خاک و طوفان و غبار هر کجا که کشتی باچوخه باشه مردان سخت‌کوش و خراسان هم حضور دارند. ورزشی که در خراسان بیش از فوتبال و سایر رشته‌های ورزشی طرفدار داره. ورزش اول خراسانه. در خراسان کشتی باچوخه فراتر از یه ورزشه، یعنی فرهنگه. آموزه‌های دینی هم در دل این ورزش نهفته شده. از صبح با سر و سرنا، با مرشد و با زنگ و زنگ و نام مقدس آقا امیرالمومنین سرآمد همه پهلوانان عالم کار خودشون آغاز کردن. پس گودهای ما هم مقدس هستند. نتیجه کماکان 0-0. رشید صحرایی مرد با تجربه کشتی باچوخه در مقابل حریف نیشابوری خودش که سرسینان بالا گرفته. زارمانی مشکی رو پای راست بطویی از نیشابور شما ایزان بشخوده میفرمون اون از کشتیگیر آشخانه کاملا متمایز میکنه. رباط‌های سال 404 ابتدا در 8 فروردین ماه در گود چشمه خالدآباد با حضور 300 چوخه کار برگزار شد. 11 فروردین ماه در گود شاهزاده محمد باشه، 12 فروردین ماه در گود پهلوان ججو شهر ریباده و امروز آوردگاه گود چشمه زینب خان، میادگاه یلان و دلاورمردان، میادگاه پهلوانان، میادگاه عشق دلداری. صحرایی تلاش میکنه سریعا مهار کنه. حریف جوان موزیکار نمیاد در اختیار چار هست. چار مالفات میکنه که داور اینجا به خودش میدمه. تازه اختار میکنه. تازه اختار. یک اختار و یک امتیاز فنی رو در نظر میگیره برای شال قرمز. اما تماشاچی کشتی باچوخه برد با اختار و با امتیاز رو دوست نداره. دوست داره که فنون ناب و فکر رو اصیل کشتی باچوخه رو ببینه. جاراجگر شیر میخواد که یه فن زیبای لنگ و به جا بذاره تا دل این همه هوادار رو شادمان کنه. تشکر میکنم از همه عوامل محترم شبکه اترک، شبکه ورزش، شبکه نسیم، شبکه رادیویی ورزش که پوشش میدن اخبار این رابطها رو. مدیر کلی رسانه ملی که یار و یاور ما بوده. مقدم مدیر کل محترم آب و فاضلاب خراسان شمالی جناب آقای مهندس عطایی را هم گرامی می‌داریم. آقای مهندس خیلی خوش اومدید. دو بر یک تا این لحظه سال قرمز بطویی از نیشابور حالا هر چه در توان داره رو بایستی رو کنه. مرد کهنه‌کار کشتی باچوخه کمتر از 1 دقیقه به اتمام این مرده باقی مونده. در 1 دقیقه به اتمام این مرده باقی مونده. امتیاز در دست داده. حالا بسیتی با آتیش بزنه. رشید صحرایی